درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به شربت زغال‌اخته قسمت 95 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و حتما زنگوله رو هم روشن کنید. عمر آذرخش رو میرسونه بیمارستان و میبرنش برای معاینه. دعا و فاتح نشستن توی پذیرایی و نیلای میگه دعا دیزی رو نیاوردی؟ خدای نکرده انگلیسی آبجی حیات کفایت نمیکنه ها. مصطفی به نیلای میگه تو رو خدا بس کن. پنبه میگه دیزی و اینا دیگه خبری نیست. همه باید پاشون رو اندازه گلیمشون دراز کنن. زن خارجی تو خونه من چی کار میکنه؟ مری میاد و بهشون خوش آمد میگه و نیلای میگه برای مهمونی که نیومدن واسه همیشه برگشتن. پنبه میگه فاتح به حرف زنش گوش کرد اینطوری شد. دخل و خرجشون جور در نیومد. نیلای میگه من و مامان زنای آینده نگری هستیم. حدس میزدیم. دعا زیر لب میگه خوش به حال تو. فاتح بهش میگه ول کن داره لذت میبره. وقتی دعا داره میره توی اتاقشون نیلای باز میگه اگر نبود دیزی رو حس کردیم من هستم و میتونم کمکت کنم. دکتر آذرخش رو معاینه میکنه و میگه حال بچه خوبه و باید یه مقداری از فشار کاریتون رو کم کنی. نورسما و فراز میان خونه آسوده و نورسما اجازه میگیره و میره توی اتاقش. فراز به آسوده میگه رفتیم خونه آقا عبدالله سهم فروش مغازه توی هتل رو بگیریم. پنبه قبلا گرفته بود. از آسوده و گوکانم میخواد که یه مقداری با نورسما خوب رفتار کنن و به مادرش میگه ما فقط عقد دینی کردیم. میخوام برای نورسما انگشتر بخرم. آسوده میگه پسرم اون دختر تو دبیرستان از همون پسر اولی که دیده انگشتر گرفته. حالا که عاقد عقدتون کرده یکم صبر کن همدیگر رو بشناسین. اون وقت یه انگشتر خیلی خوب میخرم. دعا داره گریه میکنه و به فاتح میگه اینا همشون من از راه نرسیده دارن منو قورت میدن. تو اگر پشتم نباشی اینا همش میخوان به من حرف بزنن و تحقیرم بکنن. کنارم باش. فاتح میگه به خاطر خودته تقصیر خودته. مادرم هم عصبانیه از اینکه از اینجا رفتیم. الانم بشین سر جات و یکم صحبت نکن و سکوت کن. بیریل به خواسته عمر اومده خونه سلماز خانم مونده و عکس آذرخش رو سلماز خانم رو نگاه میکنه و میگه ناراحت نشو آذرخش. از این سن به بعد بچه دار شدن کار مسخره‌ای بود. با هم دیگه از مامانت مراقبت میکنیم. عمر آذرخش رو میاره خونه و بیریل بهشون میگه که همیشه رو من حساب باز کنین و به آذرخش هم میگه مراقب خودت باش و استراحت کن. جلوی در از عمر میپرسه که چه اتفاقی افتاد و عمر بهش میگه باید استراحت کنه و بچه‌مون خوبه. وقتی میره خونه خودش عصبانی میشه و میگه بچه من مرد ولی بچه اون زنده است. به دوست پسر خیالیش میگه همش تقصیر توئه. تو منو دیر رسوندی ولی عمر اونو زود رسون. ایشیل غذا گذاشته روی تخت و گل چیده. عبدالله خان بهش زنگ میزنه و میگه امشب نمیتونم بیام و ایشیل ناراحت میشه و میگه شبت بخیر. پنبه میاد پشت در و عبدالله خان در رو باز میکنه و میگه اینجا چی کار میکنی؟ پنبه میگه خب گفتم ببینم چی کار میکنی با کی حرف میزدی؟ بیا بریم بخوابیم. عمر آذرخش رو میخوابونه روی تخت و مری بهش زنگ میزنه و وقتی مطلع میشه که چه اتفاقی برای آذرخش افتاده بوده اول نمیخواد جریان دعا رو تعریف کنه ولی آذرخش اصرار میکنه که چی شده و اونم جریان دعا و فاتح رو تعریف میکنه. صبح نیلای خیلی خوشحاله و مصطفی بهش میگه دلیل خوشحالی چیه؟ نکنه به خاطر اینکه دعا اینا برگشتن بخوای از ناراحتی کسی خوشحال باشی. دوستای دعا بهش زنگ میزنن و دعا هم دائم دست به سرشون میکنه و میگه امروز اگر میخواستیم بیاین خونمون ما خونمون در دست تعمیره. اومدیم چند روز خونه مادر شوهرم بمونیم. برای فاتح هم کار پیش اومده و سفر ژاپن رو لغو کردیم. فاتح میرسه و میگه تو دنیای خیالی زندگی میکنی؟ اگر سفر ژاپن رو لغو کردی پس کی پولشو پس میدن؟ دعا میگه پیگیری میکنم. وقتی میرن سر صبحونه نیلای دوباره تیکه‌هاشو شروع میکنه و به حیات میگه باید با جمره انگلیسی حرف بزنی. مصطفی از نورسما اینا میپرسه. نیلای میگه چون که 5 دقیقه قبل از اینکه شما بیان اینجا قیامت شد ولی بازم دعا تونست توجه ها رو به خودش جلب کنه. دعا جواب میده که نیلای من هرچی به تو هیچی نمیگم تو داری دور میگیری انگار. پنبه میگه دخترم تو روی حرف زدن با کسی رو هم داری؟ عبدالله خان به زنش میگه پنبه خانم تو رابطه عروسا دخالت نکن.
فاتح دوباره از نورسما میپرسه و مصطفی به مادرش اشاره میکنه و پنبه میگه حرفتون رو بزنین. آدم که نکشتم. نورسما لقمه گنده تر از دهنش برداشت، جوابش هم گرفت. مصطفی میگه مامان خطاطیای نورسما رو پاره کرد. همه تعجب میکنن و فاتح میگه چطور تونستی همچین کاری بکنی؟ پنبه میگه باید به خاطر کاری که کرده بود تنبیه میشد، حقشه. دعا میگه باورم نمیشه پنبه خانم، تا کی میخواین از تنبیه کردن اطرافیانتون لذت ببرین؟ دختره گناه داره، چندین سال زحمت کشیده بود. پنبه جوابشو میده که تو این خونه تو یکی نمیتونی از من حساب پس بگیری، به خودت بیا. به حرمت آقا عبدالله سر سفرمون نشستین، توی خونمون زندگی میکنی. شما باید دست این مرد رو ببوسین. عبدالله خان داد و بیداد میکنه که بس دیگه، صبح نمیتونیم با آرامش صبحونه بخوریم، با آرامش بخوابیم و بیدار بشیم. از سر میز میذاره و میره و پنبه میگه آفرین به شما. کاری کردین که این مرد از خونه و زندگیش دل سرد بشه. نورسما میاد پایین و از آسوده میپرسه از فراز خبر ندارین؟ بهش زنگ میزنم جواب نمیده. آسوده میگه یکم هم تو دنبال فراز بدو. فراز میاد و رفته یه سری لوازم خطاطی به صورت نسیه برای نورسما خریده و یکم با نورسما و مادرش شوخی میکنه و آسوده میگه اگر بیرون نری پولم نداری که بخوای چیزی بخری. در ضمن کارمندا با من نمیان شرکت، باید زودتر از من بری. آذرخش و عمر به سلماز خانم نمیگن که حال آذرخش خراب شده بوده و اونم تعجب میکنه که عمر اونجا خوابیده بوده. بهش میگه داماد سرخونه شدی یا پس ازدواجتون چی شد؟ عمر میگه نمیخوام به آذرخش فشار بیارم که استرس بگیره، فعلا به تعویق انداختیم. دو و مری یکم با هم درد و دل میکنن و دو میگه من قبول دارم که مقصرم، ولی من هرچی خریدم و هر کاری کردم فاتح به من نگفت نه. منم حساب کتاب از دستم در رفت. اینا هم همش به من تیکه میندازن. مری میگه اشکالی نداره، 2 روز بگذره همه فراموش میکنن. راستی من به مامانت اینا گفتم شما اینجایین. امروز بریم و همه چیزو خودت تعریف کن. بعد از رفتن عمر آذرخش با مادرش صحبت میکنه که امروز جلوی سویلای من و عمر رو تو شرایط سختی گذاشتی. به عمر گفتی داماد سرخونه و راجع به بچه ازمون پرسیدی. اینجور چیزا به خودمون ربط داره. سلماز خانم میگه من که یادم نمیاد. آذرخش وقتی میبینه مادرش ناراحت شد بهش میگه من خیلی دوستت دارم. ما میخوایم وقتی که حرف میزنیم ما رو ناراحت نکنی. به خاطر همین بهت یادآوری میکنم. سلماز خانم میگه پیریه دیگه. اما عمر بازم باید بخشش رو آماده کنه. ایشیل و دفنه یکم با هم دیگه درد و دل میکنن و گپ میزنن. دفنه میگه وقتی که فراز نورسما رو دزدیده بود من میخواستم اینجا رو تخلیه کنم. ایشیل میگه خب نورسما هم چاره ای نداشت. دفنه میگه به نظرم عبدالله خان خیلی مرد بد و مستبدیه. ایشیل از عبدالله خان دفاع میکنه و میگه نه. پنبه اونو پر میکنه. پنبه خیلی آدم موذیه. خودشو کنار میکشه. عبدالله خان خیلی آدم خوبیه. فراز هالوکو توی راهروی شرکت میبینه و یکم سر به سرش میذاره و میگه میخوام بدونم چقدر حقوق میگیری چون که دستمزد منم همون اندازه میشه. مری به نورسما زنگ میزنه و احوالشو میپرسه و نورسما هم از شرایطش رضایتمنده و از فراز تعریف میکنه. دو به جایی که بلیط خریده بوده زنگ میزنه و اونا هم نمیخوان بلیطو پس بدن و میگن در صورتی بلیطو پس میدیم که گواهی بیماری برامون بیارین. دو جریان رو با مری در میون میذاره و میگه بهشون گفتم که شوهرم مریضه. بریم از بیمارستان خودمون گواهی بگیریم. مری مخالفه و میگه این کار جعل اسناده و دعا میگه چاره‌ای ندارم. این پولو نمیتونم بذارم اونا بخورن و تا همیشه فاتح منو مقصر بدونه. بیا آماده شیم بریم بیمارستان و از اون برم میریم خونه مامانم. دو مری میان پیش پنبه و میگن ما داریم میریم خونه آذرخش رو. اونم میگه منم میخواستم به سلماز خانم سر بزنم ولی شلوغ نشه، فردا میرم. نیلای هم از پنبه اجازه میگیره و میره خونه مادرش. فاتح و مصطفی میان پیش عمر و یکم درد و دل میکنن و عمر یکم نصیحت میکنه فاتح رو که باید از اتفاقات درس بگیری و شاید این اتفاقاتی که افتاده برات بهتر باشه بعدن. مشتریای هتل سراغ باکسای دامادو گرفتن و ایشیل از متخان میخواد که مسئله رو حل کنه. متخان میگه الان زنگ میزنم به مامانم و میگم بازم بیارن. به کایهان زنگ میزنه و میگه یه باکس اشانتیون از این باکسای داماد تهیه کنین.
بعد هر کسی خواست اصلش رو بهش میفروشیم. کایهانم خوشحال میشه و به لمان زنگ میزنه. مری و دعا میرن پیش رئیس بیمارستان و قضیه رو دعا تعریف میکنه که کافیه یه گواهی پزشکی برامون بنویسین و بگین که بیمار نمیتونه مسافرت کنه کافیه. رئیس بیمارستان میگه من با همکارام این قضیه رو بررسی میکنیم بعداً بهتون خبر میدم. عبدالله خان داره خونه ها رو بررسی میکنه برای ایشیل که رئیس بیمارستان بهش زنگ میزنه و قضیه اومدن دعا و درخواستش رو عنوان میکنه و عبدالله خانم بهش میگه به هیچ وجه ما نمیتونیم گواهی جعلی صادر کنیم. نمیخواد شما بهشون اطلاع بدین. من خودم بهشون میگم. بعد از اینکه تلفن رو قطع میکنه عصبانی میشه و میره توی اتاق فاتح و به یوسف میگه تنهامون بذار. بعدم سر فاتح داد و بیداد میکنه که این زن تو میخواد ما رو دیوونه کنه و قضیه رو تعریف میکنه و میگه ما کی توی کارمون کار خلاف انجام دادیم و الان میخواد ازمون خلاف سر بزنه. به زنت بگو از این به بعد تو هیچ کاری دخالت نکنه. فاتح خجالت زده و عصبانی میشه و به دعا زنگ میزنه و میبینه که در دسترس نیست. دعا و مری رفتن خونه آذرخش رو آذرخش جریان خطر سفت جنینش رو عنوان میکنه و میگه مادر بزرگ توی حمومه. واسه همین وقتی اومد بیرون جریان خونه رو خودت بهش بگو که اونم نخواد هی بلند شه بیاد خونتون. ولی از توقیف اموال و اینجور چیزا پیشش حرف نزن. نیلای جریان اومدن دعا و تیکه‌هایی که پنبه به دعا انداخته رو تعریف میکنه برای مادرش رو. سوتابم میگه مادر هالوکم دست کمی ازش نداره. هم پیرتره هم بدتر. نیلای پیشنهاد میده که فردا با همدیگه بریم پیشش و منو به عنوان یک زن محجبه ببینه و بگه به به چه دختری تربیت کردی سوتاب خانوم. دو مختصر جریان رفتنش به خونه پنبه رو برای سلماز خانوم تعریف میکنه و وقتی سلماز خانوم زیاد سوال میکنه بحث رو میکشونه به عشق و عاشقی مری. ایشیل زنگ میزنه به آذرخش رو میگه این روزا خیلی از هم دور موندیم. شب میخواستم اگر وقت داشته باشی بیای با هم دیگه صحبت کنیم و یه چایی بخوریم. عبدالله خان به ایشیل زنگ میزنه و پشت هتل وایساده و وقتی ایشیل میاد بهش میگه زود بیا بریم یه جایی و برمیگردیم. فراز میاد پیش مادرش و میگه همه هتل‌ها رو حفظ کردم. از هر جایی که میخوای بپرس. یکم سر به سرش میذاره و با هم میرن خونه. دو میخواد به بیمارستان زنگ بزنه که مری بهش میگه زنگ نزن. اگر بهت زنگ نزنن تا فردا مشخصه که نشده. دو یکم راجع به اتفاقاتی که برای خودش و مادرش و سلماز خانم افتاده ناراحتی میکنه و مری دلداریش میده که گاهی زندگی اسباب بازیایی که داریم و از دستمون میگیره. اما نباید استرس بگیری و باید نفس عمیق بکشی و به خودت مسلط باشی. عبدالله خان ایشیلو آورده به خونه‌ای که براش خریده. براش شعر میخونه و میگه از این به بعد اینجا میخوابیم و بیدار میشیم. ایشیل خیلی خوشحال میشه و عبدالله خان رو بغل میکنه. فاتح شب میاد خونه و عصبانی و از دعا میپرسه چرا گوشی تو جواب ندادی؟ دعا میگه شارژش خالی بود. فاتح میگه از بس دنبال نقشه کشیدنی حواست به گوشیت نبوده. بلند شدی رفتی بیمارستان اونا هم به پدر من زنگ زدن. پدرم هم اومده با من دعوا کرده. لطفاً بشین و هیچ کاری نکن. دعا میگه من به خاطر خوبی خودمون این پولو میخواستم پس بگیرم و این کارو کردم. چرا هر کسی هر چیزی میگه تو فقط میای با من داد و بیداد میکنی؟ چرا از من طرفداری نمیکنی؟ فاتح میگه از کجا میدونی نکردم؟ به خاطر اینکه تو همش مقصری بشین هیچ کاری نکن. با هم دیگه بحثشون میشه. نیلای پشت در گوش وایساده بوده و مصطفی میاد میگه چرا این کارو میکنی؟ دعوای اونا به ما ربطی نداره. پنبه میگه چی شده و نیلای میگه اینا با همدیگه داشتن دعوا میکردن. نفهمیدم چی میگفتن ولی فاتح داشت داد میزد. ایشیل تو ماشین به عبدالله خان میگه گفتم آذرخش بیاد وگرنه میگفتم بیای بالا. دیشبم نیومدی از دستت ناراحت شدم. عبدالله خان میگه به خاطر همین زود با آذرخش خانم برنامه ریختی؟ اگرم آذرخش خانم نبود من نمیتونستم بیام. اوضاع خونه به هم ریخته. لمان و کایهان دارن بسته های کیت داماد رو آماده میکنن که ببرن هتل. مری پیش خودش میگه این مرد هر روز به هم زنگ میزد. چی شد که زنگ نزده؟ زنگ میزنه به اوزکان و اونم میگه حالم خوب نیست. مری میگه پس من آلو رو میخوابونم و میام پیشه. آذرخش میخواد مادرش رو بذاره پیش سویلای و سویلای دیر کرده. بیریل با یه بشقاب شیرینی میاد و وقتی از جریان مطلع میشه اصرار میکنه که من اینجا پیش سلماز خانم میمونم.
آذرخش متقاعد میشه و تشکر میکنه و میره. سلماز خانم به بیریل میگه تلفن رو بده زنگ بزنیم به سویلا بگیم دیگه نیاد. سر میز شام پنبه از نبودن مری میپرسه. دعا میگه با دوست پسرش قرار داشته. مصطفی میگه ماشاءالله چقدر زود به هم دیگه عادت کردن و همون میبینن. نیلای بهش میپره که به تو چه مصطفی، دست از سر مری برداشتم، کاری نکن به تو پیله کنم ما. عبدالله خان دعواشون میکنه که سر میز پدرتون هستین. اینجا که قهوه خونه نیست، تو محله که نیستی دخترم، مراقب باش. دعا پوزخند میزنه و نیلای میگه خیلی خنده‌دار بود. دعا میگه از این تعجب کردم که تو این خونه هیچی عوض نشده. عبدالله خان بهش میپره که نظم خونه‌ای که تو عوضش کردی رو هم دیدیم دخترم. تو ویلا میموندین دیگه، مگه ما باعثش شدیم؟ پنبه میگه آخ قربون دهنت. دو عذرخواهی میکنه و عبدالله خان میگه این چه آبروریزی بود امروز به پا کردی. فاتح میگه بابا ما تو شرکت که صحبت کردیم. گفتم که دو قصد بدی نداشته، فقط برای کمک این کارو کرده. نیلای میگه مگه چی کار کرده؟ دو قضیه رو تعریف میکنه و پنبه میگه خب خوب کاری کرده. پولش سوخت بشه یه گزارش بدن. عبدالله خان شروع میکنه به داد و بیداد کردن که اونجا یه مؤسسه و شرکته، نمیشه که جعل اسناد بکنن. اگه یکی بو ببره آبرومون میره. پنبه میگه درسته، منم سر در نمیارم، شما بهتر میدونی. دیدیم که دو خانومم مثل من از کارهای پولی سر در نمیاره. بسته دیگه دخترم، آروم بگیر، بشین تو خونت بچه‌تو بزرگ کن. ایشیل سعی داره رابطه‌شو با زرخش درست کنه و میگه امروز عبدالله خان منو برد برام خونه خرید. اون ازدواج خیلی وقتاست که تموم شده. من باهاش خوشحالم. اگر کسی متوجه بشم برام مهم نیست. اون داره از زنش جدا میشه. آذرخش میگه برای اون خونه خریدن معنای خاصی نداره که. برای آلیوم خونه خرید. کلی کارت بانکی بهش داد. راننده براش فرستاد. اما قضیه اینه که اون مرد از زنش جدا نمیشه. من میخواستم اینو تو بفهمی، ولی اگر خوشحالی من نمیتونم چیزی بهت بگم. ادامه بده. سلماز خانم خوابش برده و بیریل بلند میشه میره توی اتاق آذرخش رو عطرشو بو میکنه و شروع میکنه به امتحان کردن لباساش. سلماز خانم بیدار میشه و میره از پشت سر بیریل میگه آذرخش تو اومدی؟ بیریل برنمیگرده و میگه آره مامان، برو من الان میام. سلماز خانم وقتی میاد توی اتاق نشیمن پیش خودش میگه اون آذرخش نبود. بیریل یکم بعد همه چیزو مرتب میکنه و میاد بیرون و میگه آبجی سلماز بیدار شدی؟ سلماز خانم میگه آذرخش اومده، من اونو تو اتاق دیدم. بیریل میگه نه، حتما توهم زدی. شما یکم دیگه بخواب. اگر این ویدیو رو تا اینجا دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک و شیر کنین و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. مری رفته دیدن ازکان و ازکان میگه انقدر مشکلات مالی دارم، گاهی فکر میکنم که همه چیزو بفروشم، قایق و خونم و بعدم برم توی خونه اورلا زندگی کنم. اگر برم اونجا تو میای با من اونجا زندگی کنی و پیشم باشی؟ پشت کنیم به این زندگی لوکس. مری میگه این رویا بافی خیلی قشنگیه، ولی میدونی که شرایط زندگی من چجوریه. اگر به پول نیاز داری من بهت پول میدم. ازگان میگه دیگه نمیتونم ازت پول بگیرم. فردا چند تا چیزو به نصف قیمت میفروشم. مری عصبانی میشه و میخواد بره که ازگان میگه بهت خیلی نیاز دارم. امشب اینجا بمون. مری رو میبوسه. آسوده از خانواده نورسما میپرسه و میگه من نمیدونم، پنبه خانم خیلی دوست داشت که فراز دامادشون بشه. الان چی تغییر کرده؟ من چی از دست دادم؟ نورسما میگه آسوده خانم بعضی چیزا باعث شرمندگی و بعضی چیزا باعث دلخوری من میشه. بهتره که به زمان بسپاریم، همه چیز درست میشه. گوکان میگه نمیدونم چرا از ما دلخوری. فراز بحثو به کار و کارایی که توی روز انجام داده میکشونه و آسوده میگه معلوم نیست با اون حقوق میتونی زندگی کنی یا نه. نورسما میگه من دارم خطاطی میکنم، به زودی مغازمو باز میکنم. از عموم اجازه گرفتم که توی هتل مغازه بزنم. آسوده میگه یعنی میگی که مغازه باز کردنم به شما ربطی نداره. خودت میدونی، ببین اگر میتونی با اون دختری که با فراز دیدی یه جا کار کنی برو کار کن. آذرخش میاد خونه و میبینه سویلای نیومده. به بیریل میگه خیلی برات زحمت شد، چرا سویلای نیومد؟ بیریل میگه آخه آبجی سلماز بهش زنگ زد که نیاد. اونم زود خوابش گرفت و رفت خوابید. منم یه قهوه ریختم. کار مهمی نکردم.
راستی منو جای تو اشتباه گرفت. نه که خیلی شبیه هم هستیم. گفتم که در جریانش باشی. مری به دعا زنگ میزنه و میگه من امشب پیش اسکان میمونم و تو حواست به آلف باشه. دعا جریان رو برای فاتح تعریف میکنه و فاتح میگه درسته که دوست پسر داره ولی اینم راه و رسمی داره. دعا میگه نکنه تو دوباره شدی همون فاتح قدیم. فاتح میگه من به خاطر تو تغییر کردم چون که تو رو خیلی دوست دارم ولی به این معنا نیست که فاتح قدیمم از بین رفته باشه. نیلای از بالا صدا رو میشنوه و میخواد بره بیرون که مصطفی دعواش میکنه و میگه انقدر به اون دختر بیچاره گیر نده. به کارش کار نداشته باش. به خاطر تو روابط من و برادرم به هم میریزه. مصطفی و نیلای بحثشون میشه و نیلای میگه فاتح و بابام لایق تمام بلاهایی که سرشون اومده هستن. تو هم همینطور. اگر بخوام چیزایی که میدونم و بگم کسی نمیتونه دیگه توی این خونه بمونه. پنبه صداشون رو میشنوه و میپره توی اتاقشون و میگه چرا دارین دعوا میکنین؟ اخیراً عجیب غریب شدی یا؟ دخترم چرا با همه دعوا میکنی؟ یکم آرامش داشته باشین. مصطفی میگه من خسته شدم. مثل بابام جایی رو ندارم فرار کنم. میرم آشپزخونه آب بردارم. برگشتم خواهش میکنم آروم شو. نیلای شروع میکنه به داد زدن و گریه کردن و پنبه بهش میگه دختر تو چته؟ میخوای همه مردای این خونه رو فراری بدی؟ اینطوری شوهرتو از دست میدی. نیلای میگه مامان تو به جای اینکه منو نصیحت کنی مراقب شوهر خودت باش. پنبه بهش گیر میده که تو چی میگی؟ حداقل حرفتو کامل بزن. نیلای میگه آماده هستی واقعیتو بشنوی؟ چون دلم به حالت سوخت و گفتم دوباره این چیزا رو نباید تجربه بکنی بهت نگفتم. از خواب غفلت بیدار شو. به جای اینکه عربده بکشی حواست به شوهرت باشه. بابام داره بهت خیانت میکنه. میدونی با کی؟ با ایشیل خانوم. خودم دیدم. بابامم انکار نکرد و گفت برو به هر کی که دوست داری بگو. قراره از تو بترسم؟ اون دیگه از کسی خجالت نمیکشه. همه چیو به جون خریده. رفتم اتاق ایشیل و بابام اومد. براش دست گل فرستاده بود. تو اون هتل قرار میذارن. پنبه حالش به هم میریزه و میگه بس دیگه کافیه. بعد میزنه زیر خنده و میگه پس از ما خسته شده. خدا جفتتون رو لعنت کنه. نیلای میگه مامان ازش طلاق بگیر. ببین این چندمین باره. تو هم گناه داری ما هم گناه داریم. داره هممون رو اذیت میکنه مگه نمیبینی؟ پنبه میگه به هیچ وجه. نیلای دیگه اینو کی میدونه؟ مصطفی میدونه؟ نیلای قسم میخوره که به هیچ کس نگفتم. پنبه میگه اگر کسی از این موضوع مطلع بشه تو رو مقصر میدونم. فراموش کن که بهم چی گفتی. اتفاقاتی که تو این اتاق افتاد رو هم فراموش کن. من خیلی خوب میدونم باید چی کار کنم. نیلای میگه میخوای چی کار کنی؟ صورت خودتو با سیلی سرخ نگه داری؟ پنبه میگه اونا این کارو میکنن. حالا میبینی. نیلای بعد از اینکه همه چی رو خراب کرده شروع میکنه به گریه کردن و میگه خدای من چی کار کردم؟ پنبه با ناتوانی داره از پله میره بالا و دعا میاد میگه پنبه خانم حالتون خوبه؟ پنبه میگه ول کن. هر بلایی سرمون اومد به خاطر شما هاست. لعنت به روزی که پسرم تو رو دید. دعا پیش خودش میگه روانی رو ببینا از همتون متنفرم. پنبه میره توی اتاقش رو میبینه عبدالله خان داره با گوشیش ور میره و میخنده. بهش میگه به چی میخندی؟ عبدالله خان میگه داشتم فیلم گربه با نمک رو نگاه میکردم. من برم یه دوش بگیرم. پنبه گوشی رو بر میداره باز میکنه و میبینه ایشیل نوشته به خاطر خونه جدیدمون هیجان زده هستم. کلی هم عکس از خودش فرستاده و نوشته دلم برات تنگ شده و عبدالله خان هم بهش جواب داده که تو راهم. عکس‌های ایشیل رو تونتون نگاه میکنه و میگه پس براش خونه خریدی آقا عبدالله. اگر آبروی شما رو نبرم اسم من پنبه نیست. آذرخش جریاناتی که از ایشیل شنیده رو برای عمر تعریف میکنه و میگه نمیخوام دیگه دخالت کنم. عمر میگه بهتره که دیگه دخالت نکنی. بیشتر مراقب خودت باش. دعا داره حرفای پنبه رو به شوهرش میگه و میگه که بهم حمله ور شد. مادر تو خودشیفته است. اگر بخوای خوبیشو بگی دوستت داره ولی اگر این کارو نکنی تحملت نمیکنه. فاتح میگه مراقب حرف زدنت باش. راجب مادرم داری حرف میزنی. خب تو که راهشو پیدا کردی این کارو بکن. چون که ما مجبوریم اینجا بمونیم.
مگه من مأمور اموال آوردم برای خونه؟ سر صبحونه سلماز خانم به آذرخش میگه که بیریل داشته لباساش رو امتحان میکرده و این رفتارش عجیب و غریبه. مراقب خودت باش آذرخش. آذرخش باور نمیکنه و میگه باشه مامان جون، من باش حرف میزنم ولی تو چیزی نگو. مری صبح توی رخت خواب اسکان بیدار میشه و میبینه که اون داره دوباره سر قضیه پول داد و بیداد میکنه. به اسکان میگه ببین من اون پولو برات میریزم. بذار آرامش داشته باشی. اسکان اول قبول نمیکنه و بعد میگه باشه پس قرض بده. مریو بغل میکنه و میگه تو فرشته شانس منی. سر صبحونه نیلای دوباره شروع میکنه و عبدالله خان میگه همه ساکت باشن سر میز. پنبه میگه آره همه باید ساکت باشن. عبدالله خان از اون برکا بخور. عبدالله خان میگه نه این روزا زیاده روی کردم، باید به خودم سر و سامون بدم. مری از راه میرسه و صبح بخیر میگه و میره پیش آلف. نیلای میگه اینم به زودی ازدواج میکنه. پنبه میگه خدا به همه بخت خوب قسمت کنه. نیلای میپرسه بابا مری ازدواج کنه از آلف کی نگهداری میکنه؟ عبدالله خان میگه دخترم تو نگران نباش، من برای همه چیز راه حل دارم. ایشیل داره لباساشو جمع میکنه و میگه فکر نمیکردم همه چیز به این راحتی باشه. آسوده میگه امروز یه سری از دوستان میان اینجا که نورسما رو ببینن. بهتره که یه سری لباس از شرکت بیارن و تو بپوشی. با این سراوز نبیننت. فراز میگه زن من همیشه خوشگله. آسوده میگه نه الان دیگه زن تو فقط نیست. اون وقت میگن عروس آسوده رو ببین با چه سراوزی بوده. نورسما میگه من میخوام منو به عنوان نورسما یاد کنن، نه زن و عروس کسی. ولی خیالتون راحت باشه لباسا رو میپوشم. سوتاب میبینه که لباسای مناسب نداره که بره دیدن مادر هالوک و به هالوک زنگ میزنه و میگه هر چی لباس در میارم گلگلیه. اونم میگه اینجوری نرو، من برات پول میریزم و برو لباس بخر. دعا میره پیش مری و از دیشب میپرسه. وقتی که میفهمه مری به اسکان پول قرض داده تعجب میکنه و میگه ولی من آخرین کسی هستم که میتونم راجع به امور مالی حرف بزنم. جریاناتی که با پنبه اتفاق افتاده بوده رو برای مری تعریف میکنه. نیلای از حال احوال پنبه میپرسه و پنبه میگه دارم فکر میکنم که چرا این اتفاق برای بار دوم داره برام میفته. نیلای میگه اینا فاحشه به دنیا اومدن. بعد از اینکه از تو طلاق بگیره خیلی کارا میکنه. پنبه میگه من نمیذارم کسی باهام این کارو بکنه. اونی که قبلا باهام این کارو کرد الان زیر خاک خوابیده. چون که من حواله خداش کردم. آه کسی روی زمین نمیمونه. تو هم اینقدر سوال نکن، رازداری کن. کایهان و لمان اومدن هتل و لمان برای ایشیل قیافه میگیره که حتما میفرماییم میشینیم. چون که اینجا مال پسر من میشه. به هر حال اون وراث اونالها هستش. متخان از ایشیل عذرخواهی میکنه و ایشیل پیش خودش میگه عجب آدمایین، همشون مثل همن. پنبه به عبدالله خان زنگ میزنه و میگه امروز اصلاً توان کار کردن ندارم. شنیدم غذاهای هتلم خیلی خوشمزه است. امروز با بچه‌ها بریم اونجا بشینیم و غذا بخوریم. عبدالله خان با نارضایتی قبول میکنه و میگه زنگ میزنم تدارکات ببینن. نیلای و سوتاب آماده شدن برن دیدن مادر هالوک که پنبه به نیلای زنگ میزنه و میگه شب زود بیا، میخوایم بریم هتل. بعدم میره به حیاط میگه غذا زیاد نپز، امشب میخوایم بریم هتل شام بخوریم. دعا میاد و متوجه میشه و میگه شما از این عادتها نداشتین. پنبه میگه تو داری عادتهای منو زیر سوال میبری؟ دعا میگه وا پنبه خانم چی شده؟ شب یه حرفی بهم میزنی، صبحم یه حرف دیگه بهم میزنی. دوستای آسوده اومدن و از نورسما و آسوده دارن راجع به عروسی میپرسن و راجع به نحوه آشنایی نورسما با فراز و این خانواده. نورسما میگه من خطاطی میکردم روی روسریای شرکت آسوده خانم. الانم خطاطی میکنم. اونا مشتاق میشن که خطاطیای نورسما رو ببینن و نورسما هم میره که خطاطیاشو بیاره. یکی از زنا میگه آسوده جون عروست خوشگله ولی به نظر مسن‌تر از فراز نیست. نورسما هم داره گوش میده. آسوده میگه یه دختر تحصیل کرده است و خطاط ماهریه. موضوع سنش به فراز مربوطه. بالاخره اونا با هم رابطه دارن. پنبه به آذرخش زنگ میزنه و اونا رو هم برای شام هتل دعوت میکنه. آذرخش قبول میکنه و تو فکر خودش میگه من چطوری تو روی این زن نگاه کنم. از یه ور ایشیل، از یه ور اینا.
نیلای و سوتاب رفتن پیش مادر هالوک و مادر هالوک از سوتاب میپرسه دختر همقد خودت داری؟ شوهرت چی شده؟ نکنه کشتیش؟ نیلای میگه نه، به رحمت خدا رفته. آقا هالوک یکی از کارمندای خوب شرکتمونه. شوهرم خیلی دوستش داره. مادر هالوک میگه تو اومدی اینجا به من پوز بدی دخترم؟ اگر کارخونه دار باشین چی عوض میشه؟ چرا برای غالب کردن مادر پیرت به پسرم زحمت میکشی؟ بعدم به پسر من میگی کارمند. سوتاب میگه کجای من پیره؟ جلوی هالوک اینجوری حرف نمیزدی. مادر هالوک میگه چون که پیر هستی. الان اینجوری حرف میزنم چون که دیدم بیخیالش نمیشی. سوتاب میگه من بازم میام. یه زن حلالزاده پیدا کردی که حاضره با پسرت با اون قیافش ازدواج بکنه. بهتره که از خدات هم باشه. مادر هالوک بیرونشون میکنه. عبدالله خان به ایشیل زنگ میزنه و میگه پنبه خانم گیر داده که بیاد اونجا شام بخورن. میگه غذاهای اونجا خوشمزه است. منم نتونستم چیزی بگم. ایشیل میگه خب برای همین ناراحتی نگران نباش. ترتیب شما میدم و میان غذا میخورین و میرین. اشکالی نداره. عبدالله خان میگه تو چقدر با درک و فهم هستی. هر روز بیشتر عاشقت میشم. ایشیل میگه منم تو رو دوست دارم عشقم. بعدم میره به کورای دستور شامو برای خانواده اونال میده. آذرخش با عمر قرار گذاشته و راجب استرسش برای مهمونی شب صحبت میکنه. عمر هم یکم بهش آرامش میده و میگه این به خاطر هورموناته. میگن زنی که حامل است حس ششم قوی داره. نگران نباش. ما به خاطر اینکه کنار دعا هم باشیم و ازش حمایت کرده باشیم هم به این مهمونی میریم. دعا میاد اتاق مری که بهش جریان شبو بگه و مری میگه نمیدونم چرا به اسکان زنگ میزنم جواب نمیده. دعا میگه خب حتما توی جلسه است. پنبه خیلی بد با هم حرف میزنه. همش با من درگیر میشه. میترسم منم نتونم شب جلوی خودمون بگیرم. ولی به هر حال شب حالا بهم یه تیکه‌ای میندازه و تموم میشه. مری میگه دعا کن که اتفاقی نیفته چون وقتی این خانواده سعی میکنن دور هم جمع بشن همیشه یه مشکلی پیش میاد. نیلای میاد خونه و میبینه که پنبه لمان رو هم داره دعوت میکنه. فراز با یه دسته گل میاد خونه و میبینه نورسما توی خودشه. بهش میگه بگو ببینم چی شده، چی پیش اومده و غیبت کنی. نورسما هم چیزایی که از دوستای آسوده شنیده بوده رو تعریف میکنه و میگه البته تعجب نکردم. تو هم یه زمانی راجع به من فکر میکردی که من پیرم و آدم بور دوست داشتی. البته مادرت هم ازم طرفداری کرد. فراز میگه من غلط کرده باشم. من تو رو دوست دارم. آخرین ارتباطم با زرد همین گلها هستش. مادرم هم اینجوریه دیگه. باید بهش عادت کنی. من هنوز نفهمیدم که اون منو دوست داره یا نه. پنبه یه لباس قرمز برای شب پوشیده و مری بهش میگه پنبه خانم چقدر شیک شدی. مهمونی شروع شده و عمر و آذرخش و سلماس خانم هم میان. ایشیل میاد به همه خوش آمدگویی میکنه و پنبه هم به خاطر تدارکات ایشیل ازش تشکر میکنه. عبدالله خان از این ناراحته که چرا پنبه همه رو دعوت کرده. آذرخش متوجه ناراحتی مری میشه و مری میگه از ظهر تلفن اسکان خاموشه. شاید جایی گذاشته یا توی جلسه است که طول کشیده. آذرخش میگه مری تو بازم به این مرد پول دادی نه؟ دعا میگه آره مامان بهش پول داده. مری میگه مگه چی میشه؟ پولو برمیداره و فرار میکنه. تمومش کنین لطفاً. پنبه دستشو میذاره رو دست عبدالله خان و میگه چی شده؟ چرا مضطربی؟ نکنه به خاطر چیزی ناراحتی؟ عبدالله خان دستشو پس میکشه و میگه نه مضطرب نیستم. پنبه به نیلای میگه برو ایشیل خانمو صدا کن. میخوام ازش تشکر کنم. عبدالله خان میگه چه نیازیه؟ موقع رفتن تشکر میکنیم دیگه. پنبه میگه نه زن بیچاره این همه زحمت کشیده تدارکات دیده. ایشیل میاد میگه خب کیفتون کوکه؟ همه راضی هستیم پس مشکلی نیست. پنبه میگه کیف ما کوکه ولی به نظر میاد یک همه دیگه حال شما گرفته میشه. عبدالله خان میگه پنبه خانم الان وقتش نیست. پنبه میگه الان دقیقاً وقتشه آقا عبدالله. میزنه رو میز و میگه الان وقتشه. همه مضطرب و ناراحت میشن. پنبه میگه مگه تو توی این هتل با این زن رابطه نداری؟ ایشیل میگه پنبه خانم. پنبه میگه به هیچ وجه اسم منو به زبون نیار. فاتح میگه مامان جون چی کار میکنی؟ پنبه میگه چی میگین هی مامان مامان؟ یه کمی هم بگین بابا. باباتون با این زن رابطه داره.
مگه دروغ آقا عبدالله؟ فاتح میگه بابا جریان چیه؟ مامانم چی میگه؟ نیلای میگه حق با مامانم هست. من با چشم خودم دیدم. سلماز خانم میپره به عبدالله خان که لعنت به تو، نابود کردن زندگی دخترم برات کافی نبود؟ حالا قربانی جدید پیدا کردی؟ آذرخش میگه مامان جون لطفاً دخالت نکن. عمر میگه سلماز خانم الان وقتش نیست. ایشیل میگه پنبه خانم. پنبه میگه چی میگی زنی که خراب؟ عبدالله خان میگه پنبه خانم مراقب رفتارت باش. پنبه یه چک میزنه تو گوش عبدالله خان و میگه ساکت شو بی حیا. دو حیرون مونده اون وسط. حال آذرخش و مریم خراب شده. پنبه میبینه ایشیل داره به عبدالله خان نگاه میکنه، میگه تو چرا همچنان اینجا وایسادی؟ موهاشو از پشت سر میگیره و میگه سریعتر وسایلتو جمع میکنی و فوراً از این هتل باید بری. رو زمین میکشتش و میگه من دیگه تو رو اطراف خانوادم نمیبینم وگرنه با دستای خودم میکشمت. شنیدی؟ پرتش میکنه وسط سالن و میگه ارزش تو همینه. همه بشنون این زن که مدیر این هتل یه زن خرابه. ایشیل روی زمین نشسته و گریون به همه نگاه میکنه و عبدالله خانم کاری نمیتونه انجام بده. پنبه میگه به کجا نگاه میکنی؟ اون مسیر برات مسدوده. اینم بندازین بیرون. مته خان و کرای میان بلندش کنن که ایشیل داد میزنه ولم کنین خودم بلند میشم. پنبه میگه این زن دیگه حق نداره وارد این هتل بشه. عاقبت همخوابه و هرزه ها جز این نمیشه. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک کنین و برای دوستانتون بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.